اگم دانش نمیفهم از سوره اخلاص چرا میگه قل هو الله احد. اخلاص به معنی که توحید خدا را برد تو یک جای خلاص کرده برد، نفی شرک مساوی، نفی شرک اعلا، نفی شرک ادنا، هر سه شرط کرده برد. یعنی خداوند نه در خود شریک اعلا داره، نه در خود شریک برابر داره، نه در خود شریک ادنا و پایان داره، هیچ شریک نداره. خلاصه کرده کلش براتون همین. سوره اخلاص 4 آیت است. خب همین سوره قل هو الله احد شریف 4 آیت داره، 15 کلمه داره. چند کلمه؟ 15 کلمه، 49 حرف است، 45 نقطه داره. نقطه نمی خال، نقطه که میگن تو خاله که سیاه که نیست، حساب کنین باز. فهمیدین نفهمیدین؟ 4 آیت است، 15 کلمه، 49 حرف است، 45 نقطه هست. بعضی ها گفته این سوره مکی است، بعضی ها گفته که مدنی است. خب مکی بودنش ترجیح داره. سبب نزول این سوره قریش مشرکینش به نزد رسول اسلام آمد، گفت تو همیشه میگه خدا واحد و لا شریک است، بیرق توحید بلند کردی، با ما مقابله کردی، با ما زده بند کردی، امی ما خوی نمی چوب از سنگ است، امیر خدا گفته پرستش میکنیم، امی تو هم خدای واحد در ما نسبش بیان کن، بیان نسب ربک، بیان که با ما نسب پروردگارت است که چی نسل و نسب داره. بی عقل کافر مردم. این علی صورت نازل کرد. قل بگو در جوابشون هو الله، این خدا احد یکتاست، شریک نداره، نسب و توانگی نداره، خلاص پدر و بابا و بابا کلان و هیچ چیزا نداره. قل بگو هو الله، خدای واحد، احد یکتاست، الله الصمد، خدا بی نیاز است. بی نیاز چه معنی؟ محتاج هیچ کس نیست، به هیچ کس نیاز نداره، به هیچ کس بند نیست. لم یلد، لم یلد، خدا زاده نشده. این نفی شرک اعلا را کرد. خدا پدر و مادر نداره، تولد از کسی نشده. لم یلد، خدا تولد و زاده از کسی نشده. چه معنی پدر و مادر نداره؟ چرا پدر و مادر نسبت به بچه اعلاست. خب و توانا نسبت به اولاد اعلا و بالاست. نفی اعلا کرد، شرک نفی اعلا کرد. خدا پدر و مادر نداره. ولم یولد، از خداوند هم کسی زاده نشده که بچه و فرزند داشته باشه. نفی شرک ادنا را کرد. خدا اولاد نداره. ولم یکن، نمی باشد، لهو برای خدا، کفوا همانند، احد، هیچ کس همانند خدا نیست. نفی شرک چه کرد؟ مساوی. خدا با خود برابر شریک هم نداره. لم یلد، نفی شرک اعلا کرد. خدا پدر مادر نداره. ولم یولد، خدا فرزند و اولاد نداره. نفی شرک ادنا را کرد، شریک نداره. ولم یکن له کفوا احد، خداوند هیچ کس مانندش هم نیست، هم نظیرش هم نیست. لیس کمثله شیء، هیچ کس مثل خدا نیست. نفی شرک مساوی را کرد. این بیان کرد خدای واحد لا شریک است. مشرکین جواب داد. این شد ترجمه. خب سوره اخلاص مبارک به اندازه ثلث قرآن فضیلت داره قرائتش. یعنی یک دفعه قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بخون، چه قلادم ثواب داد؟ 10 بار قرآن کریم ثوابش داد. 2 دفعه بخون 20 بار، 3 دفعه بخون 30 بار قرآن فضیلت داره. بیا میگه 30 بار قرآن که 3 دفعه خواندن سوره اخلاص میگیرم، نه، این ثواب تفضلی است. بازتون نکنید قرآن خواندن بند بکنید. این یک فضل و کرم الله احسان میکنه برای این که باز تو قرآن میخوانی هر حرفش کمش 10 نکی داره الا 100 نکی داره، او خب ثوابش میمونه دیگه. یعنی سوره اخلاص فضیلتش همینه که هر دفعه خواندن 10 بار قرآن فضیلت داره. یک. دوم حدیث ابی هریره صاحب روایت میکنه درباره فضیلت قرائت سوره اخلاص. ان النبی صلی الله علیه و سلم سمع رجلا، پیغمبر اسلام شنید سخن تلاوت سوره اخلاص از تلاوت یک مرد. پیغمبر گرامی علیه السلام تلاوت سوره اخلاص از یک مردکه شنید. یه که شنید که سوره اخلاص میخونه، فقال علیه السلام وجبت، واجب شد. باز ابی هریره من گفتم قلت و ما وجبت، چه چیز واجب شد؟ این تلاوت کرد رئیس تو میگه واجب شد برش، لازم شد برش.
بخشش شد برش. چی بخشش شد؟ قال علیه السلام گفت الجنه. دیدی؟ هر کس سوره اخلاص بخواند، از اخلاص دل بخواند و به او عمل بکنه، ریا نکنه، شرک بالا مقرر نکنه، جنت میره. رسول الله صلی الله علیه و سلم از یک مردکه گفتم قرائت سوره اخلاص شنید، یک دفعه صدا کرد که وجبت، واجب شد، واجب شد، لازم شد. ابی هریره صاحب سوال کردم که دو چی واجب شد؟ وجبت له الجنه. رسول الله اسلام جواب داد که الله بری جنت واجب کرد، جنت لازم کرد. اینی می خواننده سوره اخلاص الله جنت میبره. یک فضیلت داره. خب آسان 4 آیت است. یکی ما تو دیگه په دنیوی مصرف میشه، میره بخونم چی میشه. این چند حدیث شد؟ 2 حدیث. در دیگه حدیث رسول الله اسلام میفرماد کسی که میخواهد در جاگه و بسترش خواب کنه، کسی شب میره خواب خو میکنه به طرف شب نه، هر کس در خود یک لیافت و شکی داره میخوابد. هر کس اراده کنه و تصمیم بگیره که سر در بالین و بالش بگذاره و به طرف راست خواب بکنه، اینی تو بعد از آن که خوابش نبره دمو جاگه ثم قرأ 100 مره 100 مرتبه قل الاحد بخونه. چند دفعه؟ 100 مرتبه سوره قل الاحد بخونه. بعد از آن چه کنه؟ باز این حوالی ثوابش سعی کنه. اذا کان یوم القیامت، اینمی آدمی که در جاگه خود انداخت 100 دفعه سوره اخلاص خوان، وقتی که در روز قیامت آمد یقول رب یا عبدی، الله دم سر کل خلایق صدا میکنه که ای بنده من، ای تو صدا میکنه ای بنده من، ادخل علی یمینک الجنه، برو بم پای راستت به جنت داخل شو. کسی که سوره اخلاص میخوانه، قل الاحد میخوانه، در جاگه یک پالو میندازه، باز با در روز آخرت الله صدا در بین کل مخلوق امیر انگوش نشان صدای بلاکیف میکنه، میگه ای بنده من ادخل الجنه علی یمینک، برو بم پهلوی راستت، به پای راستت در جنت ما داخل شویم. یک فضیلت داره. لیکن چند دفعه بخون؟ 100 مرتبه. چند حدیث شد؟ 2. دیگه حدیث یک شخص به نزد رسول الله اسلام آمد، شکایت کرد، گفت که قربان ضیق زندگی دارم، معیشت زندگی بسیار کم شده، روزگارم خراب است، اقتصادم خراب است، نان فراوانی در زندگی ندارم، کاروبار خلاصه خراب. پیغمبر اسلام برش گفت که اذا دخلت بیتک، وقتی که در خانه داخل شده بگو السلام علیکم و رحمت الله، یاد داد برش. وقتی که از فقر و بیچارگی شکایت کرد، رسول الله اسلام وقتی که در خانه در آمدید السلام علیکم بگین، به فامیلتان، در اولادایتان، در طفلکایتان، در اعضای فامیل سلام بدید. بعد از سلام دادن سوره قل الاحد 1 دفعه بخوان، لاقل قل هو الله احد الله الصمد الی آخره 1 دفعه بخوان. چی میشه؟ خداوند متعال به تو باز دنیا و برکت در زندگی میده. باز این جابر ابن عبدالله یه حدیث نقل کرده. جابر صاحب میگه اینمی آدم در خانه دارم السلام علیکم و رحمت الله گفت، 1 دفعه سوره قل الاحد خوان، میگه که خدا برش دنیا داد که همسایه از ثواب اعظم پهلوی از شکمش زیر میشه. یعنی همسایگان هم از برکت اقتصاد از این لقمه نان پیدا کرد. این سوره رو بخونید. خب این ما شما کلا ما پشت یک لقمه نان گفته عربا میگردیم، دنبال یک لقمه نان میگردیم. اگر ما هر وظیفه داریم، چه نظامی، چه ملکی، چه دولتی، چه دهقانی، بیچاره کار میکنیم، غریبی میکنیم، اگر کار نکنیم کسی نان نمیده. مجاهد گرامی اگر در سرک چک پایره اجرا نکنه 2 روز بعد میکشه، میگه برو کار نمیکنی، وظیفه اجرا نمیکنی، برو پیسه ماش پاس نیست، برو بخیر. یک دکان مزدور است کار نکنه که کسی بر چیزی نمیده. مولای امام یک کسی در کامنت نوشته که بود که مولوی صاحب اگر تو را ماش نده و قرار از یک ما بالاتر امامت نمیکنی. دما نوشته که بود. خب من گفتم ما 100 سال بعد عمرم دراز شود بی پول بیا امامت میکنم، تو هم بی پول خدمت دین بود. بیا دیگه، تو که عقیدت به میز که مولا را در محراب خدا نان میته، بیرون محراب برای میمیرد. گفتم بیا تو هم چند ساله که میگی تو هم مفت کار کو، لیکن در مسجد کار کو. گفته مردم درس بگو، مردم تعلیم بکو، در محراب باش، با منکرات مقابله بکو، با دینا مقابله بکو، مردم به دین تشویق کو. بیا تو هم مفت کار، ما میج ماشینت مقتدی چی گپ داره؟ از ایران بود که گریخت تا امروز گره. فهمیدین نه؟ فهمید. اول گپ دیست که اگر ما کار نکنیم نان و لقمه نان نمیته با ما مولای ما امیر ما نه. پس اگر خواسته که پروردگار اقتصاد که خوب بکنه، السلام علیکم و رحمت الله در خانه داخل شو، بعد از آن 1 دفعه زیاد هم 1 دفعه بخوان، میگه الله به خودت و به همسایگانت برکت میده، رزق اقتصادیت خوب میگردن.
این چند حدیث شد. باز هم دیگه حدیث هم است، هر کس در وقت داخل شدن در خانهش، وقتی که شما خانه تان میرین در اتاق تا خانه تا مشکل نداره، وقتی که داخل میشه در خانه میرین اونجا چی کنین؟ یک دفعه امی سوره را بخون. در خانه در آمدین نمازگر یا شام یا خفتن بگو قل هو الله احد یک دفعه بخون. وقتی که خواندین خدا متعال فقر را از خانه و از همسایگانش دور میگردانه. فقر هم از خانه خودت هم من جیرانی میگه، از همسایگانت هم الله فقر و بیچارگی را دور میگردانه. دیگه جابر ابن عبدالله میگه رسول الله سلام فرموده من قرأ سوره الاخلاص، کسی که این سوره قل الله احد بخونه کل یوم 50 مره، هر روز 50 مرتبه لکن از این صبح تا بیگاره میتونیم 50 دفعه چی کار داره؟ مردم 5000 دفعه میخونه، این 50 دفعه لاقل در یک صبح تا بیگاره. کل یوم 50 مره، هر روز 50 دفعه بخون سوره اخلاص مبارک را. نود یوم القیامت، باز الله در روز قیامت ایره صدا میکنه من قبره که از قبر خست، چه رقم الله بلا کیف صدا میکنه؟ یا مادح الله قم فادخل جنه، ای یا مادح الله، ای کسی که خدا را مدح کرده. او مدح که میگنی این خود توصیف خدا است، نه چیز ساده نیست. خدا را یکتا میگی، لا شریک میگی، بی نیاز میگی، ولی ما تو را تعریف کنیم خوش میشه نمیشه. اگه هم تاست که دقیقه مرقمی تعریف معرف نیست، در تشویق هر کس ضرورت داره. این سوره توصیف یکتایی خدا را میکنه. پس الله در روز آخرت چی میگه؟ یا مادح الله، ای کسی که خدا را توصیف کردی قم بخیر فادخل الجنه، برو در جنت در برو. مرا توصیف کردی با کلمه توحید این سوره، با کلمات توحید این سوره، فادخل برو داخل جنت شو. در اخیر اگر الله اراده میکرد که به امت رسول گرامی عذاب میکرد، زندگی زیان آور و ذلیل آور برش میداد، اگر خدا میخواست که ذلیل میکرد امت علیه السلام، دو چیز براتان نمیداد، یکی سوره اخلاص نمیداد، یکی رمضان مبارک نمیداد. الله خواسته که تو موفق و کامگار و کامیاب و سرفراز و با عزت باشه، از خاطر سوره اخلاص رو ما شما داده و دیگر رمضان مبارک داده که فعلا ما شما در رمضان مبارک قرار داریم. این بود فضیلت و تفسیر سوره اخلاص مبارک. تبت یدا، این سوره دیگر امروز دو سوره انشاءالله میخونیم. تبت یدا، سوره تبت شریف 5 آیت است، خب 20 کلمه است، 77 حرف است. جمله به مکه مکرمه نازل شده. تبت یدا سوره تبت، سوره لهب هم میگنی، 5 آیت 20 کلمه 77 حرف است. کلش در مکه معظمه نازل شده است. خوش رسول علیه السلام یک روز آیت برش نازل شد که انذر عشیرتک الاقربین، ای پیغمبر خدا برو قومت بترس، قوما را بترس. از این فهمیده میشه همیشه که آدم خود اصلاح بکنه. خود آدم اصلاح شد، فامیل اصلاح شد، بعدا همسایه جور. اگر خود اصلاح نشدیم ما شما تبلیغ کنم میگه ملا صاحب سر کله خود دستونات برابر است، چی مرا میگه در راه راست برو، خود در گمراهی روان هستی، مرا میگه در راه راست برو و تاثیر نمیکنه. الله متعال گفت قومت بترسان. پیغمبر گرامی علیه السلام سر کوی صفا برآمد. وقت کوی بلند بود داخل مسجد است، خود کوی بلند بود. عبد مناف و قریش و فلان بنی هاشم کلش صدا کردم، چون اطراف خانه‌شان بود دیگه. کلش آمد. دی بین قرآن شرمنده ابو لهب آمد، خبیث‌ترین کاکایشان آمد. رسول الله گفت که اسپکی‌ها، اسب داران جدی و تیز رفتار از این پالی می کوها بیاید جانتان به قصد ترور زدنتان قبول میکنید؟ کل مشرکین گفت که ما جربنا من کل کذبه، بله از تو محمد صلی الله ما هرگز تجربه دروغ نداریم. در بین عرب مشرک هم رسول گرامی امین، صادق، راستگوی بیرق داشت. بله همین تو که بگی اگر چه دیدی مقابلش است، چون این مسلمان موحدی بیرق توحید بلند میکنه، بیرق جهاد و مقابله را. مشرکین عرب میگه از تو ما تجربه دروغ هیچ نداریم، راست میگه، باور دارم، قبول میکنم. علیه السلام گفت که وقتی که رقم هست پس بیاین در دین توحید به یکتا پرستی که باز امی تو ظالما دشمن آمده شما را از بین میبرن. این گپ که زد ابو لهب کاکایش استاد بود، گفت که تبت علی هذا جماعتنا، این بعد وقت دستش امی تو گرفت،
دعای گفته زنا سرچپه. گفت ای محمد علیه السلام مرا به می خاطر جمع کردی ملت که دما تبلیغ توحید کنی تو بمری. این تو بدبخت ابولهب محمد صلی الله علیه و دعای بد کرد. این سوره باز الله نازل کرد، دفاع کرد. تو بدبخت پدر رحمت پدر نلد مردار شوی. تبت هلاک باد مردار باد یدا ابی لهب دستای ابی لهب. چرا به دست خود پیغمبر بددعایی کردی تو؟ همین دو دست تو مردار شود و تب هلاک شد. بله خدا که کسی را بمر بگه میمره دیگه چی گپ داره؟ تبت هلاک باد یدا دستای ابی لهب و تب هلاک شد. لهب اصلا شعله را میگه. خب این پدر نلت بدبخت لعنت بگه خب جایز هم نیست. خب این بدبخت همین تو آتشی خبیث بود که هیچ اندازه نداشت و تب هلاک هم شد مردارم شد. این گفت که اینمی دنیا این بچه ماست اسکرای ماست اینمی گاردای ماست مرا نجات میده. وقتی که مرد به جانش آمد ما اغنا عنه دفع نکد اوسو نکد دور نکد عنه از ابولهب ماله پول و پیسش و ما کسب اولادانش. چرا امی اولاد انسان کسب امو تخمه خودش پدر است نه؟ ما اغنا اوسو نکد دفع نکد برطرف نکد از بین نبرد عنه از ابولهب ماله پول و پیسه و سرمایش غلام و برده و گو گسلش و ما کسبش هم اوسو نکد. چون اولاداش هم بلا و مرض از ابولهب اوسو کده نتانست. یک مرض علا برش داد. مرض داد جانش بوی که کرد امی اولادش زنش بیزار میشه دیگه. همه لاش چرا خدا خود دعای بد کرده بدبختانه کنو که یک چوب دراز لاش تلول داده مثل سگ در جر انداخته گسته. نه بچه نه کسب نه پیسه هیچ چیز نجات نداد. سیصلا داخل می شود ابولهب در آخرت. این خو عذاب دنیاش بود که دفع نکرد. اسرائیل آمد گلونش خفه کرد مردار کرد ولی آخرتش ماندگی. سیصلا زود است که داخل میشه ابولهب نارن آتش را. این تو آتشه که ذات لهب صاحب شعله است. خودش هم تو آتشی بدبخت ظالم آدم بود اما تو در امی بدبخت چی میکنه؟ ذات لهب صاحب شعله هست. آتش شعله دار مردنیش آتش نی اما تو زبانک میزدگی اونجا الله در آتش دوزخ داخل میکنه. و امرأته زنی بدبخت حما میبرد. این را میگه خوار ابو سفیان بود. جمیله بنت حرب. ابو سفیان تا غزوه احد می کافر بود. سرکردگی را تا غزوه احد گرفته بود. این پسان مسلمان شد. بعد از قبل از فتح مکه مکرمه که اذا جاء نصر الله والفتح فتح و پیروزی فتوحات که به صحابه آمد مکه معظم فتح شد امروز بعد مسلمان شد. یادم ای و یک چشمش در یک جنگ موی سفید هم بود دلش زنده بود. عبدالله بن عمرو بن جموح هست چیست نامش یادم نره. اونم پایش لنگ بود پای نداشت پایش لنگ بود. گفت من غزوه میرم. گفت در بدر نماند رسول گرامی. گفت نرو پای لنگ است. احد که شد گفت میرم. این یک غلام ددش برده کارگرش بود که امی لنگ امی تو یک پایه میرفت در احد شریف. اونجا رفت گفت که تو پای لنگ است باش. غلامش گفت ما در میدان میبرایم. گفت تو جنت بری من لنگ نرم. این چه میگه؟ عشق جهاد و غیرت میگه. عبدالله ابن مکتوم وقتی که غزوه احد رفت گفت بیرق قدمه بیتیم. چرا؟ در دست هر کس بیرق باشه بیرق هرگز در زمین نگذارد تا که او شهید نشه. بینان ما چشمم نمیبینه تا که نمورو خوالا گبانو بیرق گرفته میگردم دندانم تیری دشمن بخوره خو ما بیرق در زمین نمیمانم. چشمه که عبدالله ابن مکتوم نابینا بود. فهمیدی نه همین. خب پلو چلاو بزنیم. اینا نمفت ای از برکت مجاهدین آزادی میآید. از برکت باز امی عبدالله بن مکتوم با چشم نابینا میگه بیرق قدمه بیتیم. چرا؟ ما چشمم نمینه زده میرم دیگه هرچی که شد بیرقم در دستم نمیغلطه. بعد به اسامه بن زید داده بود. رسول گرامی گفت نه تو شما باشین. یعنی پدران تو رقم نر مردم تشنگیست. خب و امرأته زن ابو لهب خواهر ابو سفیان است. باز در غزوات چشم ابو سفیان شهید شد بعد از که ایمان آورد. خب باز در مجلس گران کرد گفت الله شکر که امی چشمم در هم کنار و هم جوار و عسکر پیغمبر خدا بودم از مرمی کافر چشمم شهید شده. ما به این شکر میکشیم که ای کاش الهی شکر که امی چشم من در وقت در سنگر در ضد پیغمبر بودم. وقت چشم خود در دشمنی پیغمبر خوب شده که دست ندادم. آل به عسکری پیغمبر که تشریف شدن چشم شهید شده گسته. خب در غزوه
خواهی دی باره غزوه و جهاد من چون خوش دارم مثال گپ یادارم 100 ساعت بله دور از تاریخ باشه بر درباره جهاد صحبت کنم الحمدلله موادا دارم. خب حضرت بلال حبشی رسول اسلام وفات کرد اذان میگفت. خب اذان مسند مؤذنی بسیار بالا مسند است. اذان میگفت اورم در امامت پیغمبر خدا اذان میگه چه قضیه باز. ابوبکر صدیق صاحب از دنیا رفت اذان میگفت. در زمان خلافت حضرت عمر صاحب آمد مایک و مؤذنی وقت مایک نبود این مؤذنی رو بس کرد. گفت چرا اذان نمیگه؟ عمر صاحب طلب کرد. گفت من یک حدیث رسول گرامی بر اساس قرار داده که از جهاد کرده هیچ چیز فضیلت نداره. اذان را ترک میکنه مسجد را ترک میکنه میگه جهاد فضیلت داره میره در شام در اونجا با شهید میشه. و امرأته زن ابو لهب خواهر ابو سفیان حمالت الحطب بردارنده هیزم ها بود. حمال حمل برداشتن میگه، حطب هیزم میگه. این دو معنا داره. یک معناش بود بدبخت هیزم می برداشت از کوچه ها از کوه ها زده می آورد باز ریزه میکرد کنگرخوار و شترخوار باز دمیده می رفت پاش میداد. رسول اسلام وقتی که نصف شب می رفت در طرف نماز میگو در پای پیامبر خدا خار بزنه. یک چبلقای شسته داشت مبارک تعلی ولی صاحب میره بوتا اسچکر میگه اسچتر میگه چه بلا میگه بگه اسکیچر این میناست و تیبی است و که فلان است زیرش نرم است و هزار در بدری است هنوزم پای تو درای دین اولا نمیکنه. این چبلقای نازک بود خار میرخت پر رسول گرام که در مسجد میرخت پایش خار بزنه میگه این کار خار میبرداشت. یک معناش. دوی معنایش میگه این پول میگرفت به برده ها و غلام ها میداد میگه برو از دشت ها بیرون ها کنگرخوار بیارین دمه باز ما چی میکردم در زیر پای پیامبر خدا میندازم که پایش خار بزنه. پس الا چه میگه فی جیدها در گردن زن ابو لهب حبل رسمان من مسد از لیف خرما. این دو معنا داره. یک معناش همیست که خدا نمتال در روز آخرت در گردن زیر رسمان لیف خرما حلقه دیوانه را میفهمه حلقه میندازه در بین دوزخ خوزان میکنه. چرا تو در رسمان در دنیا ایزون بسته کرده آمده زیر پای پیغمبر خدا انداخته بود جزای بالمثل. یا این که بدبخت در کوه ها رفته بود ایزومه که پشتاره کرد پشتاره میگم آمدن ایزومه که تو قبضه کرد و در تار بسته کرد این تو بسته میکنه جای میخیزه مردم نه اینی که تو بسته کرد اقای مطال ملک رایم کرده کنه پشتره خفه کتو همینطور که خیست ایزوم پس گرنگی کرد چی تو که کرد خفه کرد در بغل ایزوم مردار شده ما. یک مانش فیجی ده ها در گردنش حبل من مسد چی است رسمان از لیف خرما. اونا بسیار رسمانی قوی است مثل که از بوی موز موی بوز میگن بوی موز می چی بلا میگه از پشمی بوز فارسی براتون بگم مردم موی میگه مردم قشلاق اینا رو با ثبت شقت بکنید مردم میخنده میگه ملا قشلاقی گپا میزنه قشلاق است موی بوز. این اگر رسمان میسازن بسیار قوی میشه هرغمچین. این لیف خرما اگر رسمان بسازه بسیار قوی میشه. خدا نمتال به رسمان قوی زن ابو لهب را خفک میکنه در روز آخرت. دیگه معناش همیست گفته یک ست طلا داشت ست طلا را فروخت به دشمنی پیغمبر خدا خرج کرد. کل که برده ها را جمع کرد بفهمیم طلا را بگی قبول است تو یک روز ایزون بر ای فردا ایزون بر ای دیگه کنگرخوار بره هر روز مریضه کرده زیر پایش میندازم صبح که در مسجد رفت در پایش بخره پایش اوگار شود باز پروردگار به ایوازی دشمنی پیغمبر خدا که ست حلقی گردن زده بود الله به ایوازی ست طلایش رسمانی آتشین در گردنش میندازه در دوزخ خفکش میکنه. هر که خلاف پیغمبر ره گذشت هرگز به مقصد نخواهد رسید.